شما اگه داری این ویدیو رو میبینی احتمالا زمانی که خم میشی یک کفشتو بپوشی یا خم میشی که جوراب بپوشی یک درد تیرکشنده، یه درد شدید رو در قسمت پاهات یا در قسمت کمرت حس میکنی، یا هنگامی که روی یک تخت یا یه جای نشستی و سعی میکنی چرخشی رو در بدنت انجام بدی، دچار این نوع دردها میشی. احتمال خیلی زیاد شما با بیرون زدگی دیسک در بخش کمری دچار شدید، اما این رو هم باید بدونید که 97% این موارد، یعنی بیرون زدگی دیسک ها و یا علائم داشتن، بدون عمل جراحی خوب میشن. پس این خبر خوبیه و ما باید سعی کنیم بیایم با دونستن این که بیماریمون چیه، قبول کردن اون و همچنین انجام دادن درمان اون خودمون رو درمان کنیم. در این ویدیو بیایم 3 موردی که احتمال خیلی زیاد اگر شما داشته باشید دچار بیرون زدگی یا فتق دیسک کمری میشید رو با اونها آشنا بشیم. پس خیلی معطل نکنیم و بریم سراغ انجام دادن و نشون دادن این 3 مورد و تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. درود بر شما عزیزان دلی که در یک ویدیو دیگر همراه من هستید. من فیزیوتراپیست امیرحسین ربیرات هستم و اینجام کانال خودتون، یعنی فیزیوتراپی. اول از همه بیایم ببینیم که اصلا دیسک چیه یا فتق دیسک هم چیه. ببینید، در بین مهره های کمری ما برای اینکه استحکاک زیادی موقع حرکت کردن این مهره ایجاد نشه، در بین اینها ما چی داریم؟ دیسک داریم. دیسک های ما باز چیکار میکنن؟ اصلی ترین کاری که میکنن اینه که میان جلوی استحکاک رو میگیرن. حالا استحکاک وقتی ایجاد بشه میتونه مهره های کمری ما رو به هم بخراشونه، یک درد شدید ایجاد کنه و مدت عمر اونها رو هم خیلی کمتر کنه. علاوه بر این، در برابر فشارهای مختلفی که بدن ما وارد میشن، اینها از طریق بارهای مکانیکی که دارن اون فشارها رو سعی میکنن تعدیل کنن. اینها بود کارهایی که دیسک های ما انجام میدن. حالا ساختار خود دیسک چیه؟ دیسک از 2 بخش تشکیل میشه. بخش داخلی که گلوس پالپوزوس هست که هسته هم هست، این ماده ژله‌ایه و دور اون هم یک نوار سفت و سختی داره به اسم آنولوس فیبروزیس که در واقع میاد از این مایع ژله‌ای محافظت میکنه. حالا به هر دلیلی این نوکلوس پالپوزوس به سمت آنولوس فیبروزیس، یعنی اون بخش نگهدارنده، فشار وارد کنه، یه مقدار شکلش رو تغییر بده یا حتی بتونه پارش کنه و یه مقدار بیرون بزنه، ما دچار یک سری علائم میشیم که معمولا این علائم رو به نام علائم بیرون زدگی دیسک های کمری، گردنی، هر بخش دیگر میشناسیم. و این دردی رو هم که برای ما ایجاد میکنه معمولا در بخش باسن، پشت ران، ساق، کف یا انگشتای پا برای ما ایجاد میکنه که علاوه بر درد میتونه باعث بی‌حسی و گزگزی هم باشه. خب دونستیم که دیسک چیه، به معنی فتق دیسک به چه معنیه و چه نوع علائمی برای ما ایجاد میکنه، اما چه دلایلی داره، چه چیزهایی باعث میشه که این فتق دیسک برای من ایجاد بشه. دلیل مختلفی وجود داره، مثل استرس، کمبود خواب، تغذیه نامناسب، حرکات اشتباهی که سالها تکرار شده یا حرکات مفیدی هم که انجام ندادید. خب اینها باعث میشه که برای شما این مشکلات به وجود بیاد. حالا علاوه بر اینها، بعضی زمانها زمانی که شما میاد یک بار خیلی سنگین بیش از حد توانایی بدنتون رو بلند میکنید، مخصوصا به روش های اشتباه، ممکنه صدا تق، فشار یا درد شدیدی برای شما ایجاد بشه. اینها میتونه همه علائم و دلایلی باشه که دیسک های شما بیرون میزنه. اینها رو باید بشناسیم، سعی کنیم اونها رو درست کنیم. اگر من زندگی پر استرسی دارم، تا جایی که بتونم استرسمو کمتر کنم، ساعت خوابم رو بالاتر ببرم، بین 8 تا 10 ساعت نگه دارم و بقیه علائمی که گفتیم رو اونها رو سعی کنم درست کنم. اما 3 علامت هشدار دهنده این که اگر شما این علائم رو داشته باشید به بیرون زدگی دیسک ها دچار شدید، اونها چیا هستن؟ اولیش درد هنگام خم شدن یا خم شدن همراه با چرخش. برای مثال زمانی که شما جوراب میپوشید، برای مثال زمانی که از زمین یه وسیله‌ای برمی‌دارید یا ظرفا رو میشورید یا کارهای خونه رو انجام میدید، خم شدن به جلو فشار دیسک رو به عقب میبره و در نتیجه فشار روی عصب ما رو بیشتر میکنه. اگر چرخش رو هم به اینها اضافه کنیم، نیروهای برشی ایجاد میشه و در واقع دردمون خیلی تشدید میشه.
مورد دوم، تشدید در اثر نشستن طولانی مدت. ببینید در حالت کلی نشستن چیز بدی نیست، اما زمانی که شما برای بلند مدت میشینید هم باعث میشه که اون راه عبور اعصاب، مخصوصا اعصاب سیاتیک جلوش گرفته بشه، فشارش زیادی بهش وارد بشه. علاوه بر اون زمانی که شما میشینید معمولا بعد یک مدت یه ذره به جلو خم میشید. خب یا مثلا اینجا نشون بدم، من اینجور نشستم، خب در همین حالت هم یه ذره خم هستم، اما به مرور زمان ممکنه بیشتر خم بشم و این بیشتر خم شدن فشار بیشتری رو به سمت جلوی من وارد میکنه و زمانی که من اینجوری به جلو خم میشم دیسکم به سمت عقب میره و فشاری که برای اعصاب و نخاع من ایجاد میکنه خیلی بیشتر میشه. پس یکی از مواردیه که باید اون رو بدونید. و مورد سوم هم درد در هنگام چرخش، معمولا زمانی که ما در رخت خواب هستیم. ببینید زمانی که شما در رخت خواب هستید ممکنه که چرخش هایی رو در بدنتون ایجاد کنید، مخصوصا چرخش های یهویی و ناگهانی. و اگر سرشانه یا شانه های شما زودتر از لگنتون هم بچرخه، درد خیلی زیادی رو به دیسک های شما وارد میکنه. این فشار زیاد و درد زیادی که ایجاد شده باعث بروز علائم شما یا شدت علائم و درد شما میشه. و دو تا تمرین رو من براتون در نظر گرفتم که هر کدومشون یک فایده خاص خودشون رو دارن. اولی میاد تقریبا روند کاهش رو برای ما داره، کاهش علائم، کاهش درد. ولی دومی بیشتر حالت تثبیت کنندگی داره. یعنی چی؟ یعنی من اولی رو انجام دادم، احتمالاً دردم کمتر میشه. خب زمانی که دردم کمتر شد باید بیام با تثبیت کردن اون حالتی که دارم برای بلند مدت این درد کمتر رو برای خودم داشته باشم، اون رو حس کنم. پس هر دوش رو باید به درستی انجام بدیم. بریم سراغ حرکت اول و بعدش هم حرکت دوم. خب برای انجام حرکت اول من چیکار میکنم؟ برای انجام حرکت اول شما به این صورت نیاز به 2 تا بالش یا 3 تا بالش رو هم میتونید بذارید و چیکار میکنید؟ بالا تنتون روی این بالش قرار. خب من بالا تنم روی این بالش قرار دادم. دستاتون رو به این صورت بذارید. من به این صورت بذارم و پایین تنتون یه مقدار زانوتون رو ببرید عقب‌تر و پایین تنه باسن و کمر رو پایین تن کاملا شل کنید. و در این مرحله سعی میکنید یه مقدار لگنتون رو به سمت داخل و پایین ببرید. در همین حالت بمونید چند ثانیه. در همین حالت که موندید بین 30 تا 45 ثانیه تا 1 دقیقه هم میتونید بمونید. حرکت خوبیه، باعث اکستنشن کمری میشه. اکستنشن کمری کنترل شده که زیاد فشاری به شما نمیاره، یه بخش از بدنتون در حال استراحت هست. فقط تنها کاری که شما نیاز دارید بکنید اینه که لگنتون رو به این صورت بالا نگه ندارید، به سمت پایین و به سمت داخل ببرید. 30 تا 45 ثانیه یا حتی 1 دقیقه و در 3 ثانیه این حرکت رو انجام بدید. بریم سراغ حرکت دوم. خب این بود حرکت اولی که می‌خواستم بهتون نشون بدم. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتید لایک و سابسکرایب یادتون نره و اگر نیاز به هر گونه خدمات آنلاین، مشاوره آنلاین یا گرفتن برنامه‌های درمانی تمرین داشتید میتونید از طریق لینکی که در بخش دیسکریپشن هست اقدام کنید. بریم سراغ حرکت دوم. در انجام حرکت دوم به این صورت به حالت 4 دست و پا در میایید. خب در این حالت که در اومدید یه مقدار زانوتون رو بازتر کنید. خب و پاهاتون رو دقیقا در راستای زانوتون قرار بدید، یعنی خیلی به این صورت باز نباشه، مثلا داخل هم نباید، در راستای زانوتون باشه. سرشونتون هم تقریبا در راستای زانوتون یه مقدار جمع‌تر باشه. در این حالت که قرار گرفتید چیکار میکنید؟ سعی میکنید یک مقدار بلند شید و زانوتون رو از زمین بلند کنید. به چه صورت؟ به این صورت. به همین حالت سعی کنید 30 ثانیه بمونید. ممکنه سخت باشه و شما نیاز داشته باشید که اول با دقایق کمتر یا ثانیه‌های کمتر انجام بدید. 10 تا 15 ثانیه برای شروع خوبه و بعد 10 تا 15 ثانیه میتونید بکنید 15 20 20 25 یا 25 30 و میایید پایین. خب بعد جوراب رو هم در بیارید که من اون با جوراب انجام میدم یه مقدار سر میخورم و اگر شما این رو در بیارید بهتر هست. پس شد یه بار دیگه انجام بدیم. سعی میکنم همین حالت که هستم، خیلی به این قوز نیستم، خیلی هم گنبدی نیستم، در حالت عادی بدنم هستم و سعی میکنم زانوهام رو از زمین بلند کنم. و به این حالت هم میتونید
یه حالت اکسترا انجام بدید. این حرکت عضلات عمقی ستون فقرات رو فعال میکنه، کنترل ضد چرخش برای ما ایجاد میکنه و عضلات کور و باسن ما رو به شدت تقویت میکنه. این حالتی که من بهتون نشون دادم یک مرحله بالاتر هست و زمانی که شما میاد انجام میدید و میدید حرکت برای شما راحت میاد، میتونید این کار رو انجام بدید. همزمان که نگه میدارید یک پاهاتون رو به سمت عقب کش بدید، ببرید دراز کنید و دوباره برگردید. خب این بود ویدیویی که من خواستم براتون بسازم و خیلی ویدیوی مهمی هم بود. فقط نکته‌ای که هست همونطور هم که گفتم، شما تا دردتون کمتر شد ورزش رو رها نکنید، بلکه با انجام دادن تثبیت اون ورزش میایید اون بهبودی که ایجاد شده رو بلند مدت میکنید، دردتون رو کاهش میدید، علائمتون رو کاهش میدید و اینجوری حالت بهتری رو دارید. مرسی که منو همراهی کردید. 2 تا ویدیو رو تصویر مشاهده میکنید، ببینید، لذت ببرید و همیشه تنید سالم، شاداب و خرسند هم داشته باشید. مرسی که منو همراهی کردید. روزتون